سلام، چطورین؟ چه خبرها؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. آقا ما یه ویدیو ساختیم در مورد انواع کلاهبرداری. حالا لینکشو اینور یا اونور میذارم، حتما برید ببینید اگه ندیدید، که یک عالمه کامنت گذاشتید و نظر دادید. بعضیا میگفتن ترکا کلاهبردارن، بعضیا میگفتن ایرانیا کلاهبردارن. حالا اومدم اینجا با هم صحبت کنیم، شما هم حتما نظرتون رو بذارید زیر این ویدیو که آیا ایرانیا واقعا کلاهبردارن همه اینجا، یعنی نونشون رو از کلاهبرداری در میارن. تا آخر ویدیو با من باش، قراره در مورد انواع کلاهبرداری ایرانیا صحبت کنیم، به این دوتا سوال جواب بدیم، در آخرم کامنت هایی که شما گذاشتین و از تجربیاتتون در مورد کلاهبرداری گفتید باهاتون به اشتراک بذارم. خب اصلا چرا انقدر کلاهبرداری توی ترکیه زیاده؟ چرا انقدر مردم راحت کلاهبرداری میکنن یا کلاه سرشون گذاشته میشه؟ چرا انقدر ترکیه این ماجراها زیاده؟ چرا این همه ایرانی که به کشورهای دیگه میرن اصلا همچی چیزایی راجبشون نمیگن، اما راجب ایرانیای توی ترکیه همیشه این حرف هست که اکثر ایرانی‌ها اونجا کلاهبردارن. ببینید داستان از این قراره. چند سال پیش، حدود 5-6 سال پیش، خب مردم راحت میتونستن بیان ترکیه و اقامت بگیرن، چون اصلا اقامت داشتن توی ترکیه جزو راحت ترین کارا بود. به این صورت بود که شما می اومدید اینجا خونه اجاره میکردید یا حتی اصلا هتل میموندید، چون فقط نیاز به یه آدرس داشتید، میتونستید بمونید. بعد از 5 سال هم که میتونستید اقدام کنید و حالا شهروندی بگیرید و حالا داستانهای خاص خودش رو داشت، ولی همه میتونستن راحت بیان. واسه همین یعنی در واقع همه میتونستن اینجا زندگی کنن. واسه همین آدما حالا چه کلاهبردار بودن چه کلاهبردار نبودن می اومدن. حالا اون آدمی که کلاهبردار بود، چه تو ایران بود چه تو ترکیه بود، خب کارش کلاهبرداری بود دیگه، کلاهبرداریشو میکرد. خب واسه همین، به همین دلیل اه، تنوع زیادی از آدما، یعنی قشر زیادی از آدما راحت وارد ترکیه می شدن. خب واسه همین خب کلاهبرداری زیاد بود، جرم و جنایت زیاد بود، تعداد یعنی قشر زیادی از آدما با طبقات اجتماعی متفاوتی توی ترکیه می اومدن و ساکن می شدن و باهاشون برخورد داشتیم. الان که دیگه گذشته، یعنی توی این 2-3 سال اخیر که کلا سیاستاشون رو تغییر دادن، راجع به آدمایی که میخوان توی ترکیه زندگی کنن، حالا یا باید خونه بخرن یا باید چه میدونم دانشجو بشن یا باید ازدواج کنن، یعنی دیگه از این خبران نیست که هر کی که تونست بیاد توی ترکیه بمونه. این باعث شد خیلی از آدما برگردن. در واقع نوع کلاهبرداری توی اون تایم خیلی متفاوت بود، بیشتر در مثلا مدل جیب بری بود، یا حالا چه میدونم سر هم کلاه میذاشتن. یعنی اون آدمی که کلاهبردار بود توی ایران بلد بود دیگه، کارش این بود، راحت سر آدما کلاه میذاشت و تعدادشون هم خیلی زیاد بود. الان که دیگه شرایط تغییر کرده، در واقع کلاهبرداری به اون روش‌های قدیمی کمتر شده، ولی خب همچنان هم کلاهبرداری هست، ولی نه به شکل اون موقع. چرا؟ چون تعداد آدمایی که اومدن اینجا خب کمتره و اکثر آدمایی که الان در حال حاضر توی ترکیه دارن زندگی میکنن یا قشر تحصیل کردن یا کسایی هن که دستشون به دهنشون میرسه، حالا در واقع لول اجتماعیشون متفاوته. پس واقعا اینطوری نیست که همه ایرانیا کلاهبردار باشن. خیلی از ایرانیا هم اینجا هستن، موفقن، سالها دارن زندگی میکنن و اصلا همچین چیزایی بهشون نمیچسبه. خب ولی خب الان هنوز هم هستن آدمایی که دارن کلاهبرداری میکنن و روش کلاهبرداریشون به این شکله که از در واقع ناآگاهی مردم سوء استفاده میکنن. عمده ترین کلاهبرداری که اینجا میشه از سمت ملکه، یعنی حالا یا خرید ملک یا اجاره ملک. دلیلش هم اینه که ما ایرانیا وقتی میایم اینجا ترجیح میدیم به کسی که هم زبونمونه اعتماد کنیم، چون اصلا زبون ترکی اونقدر مسلط نیستیم و بالاخره وقتی که مثلا راه جستجومون چیه، راه جستجومون میرسه به اینکه با ایرانیا در ارتباط باشیم. حالا تو این موارد هستن آدمایی که از ناآگاهی مردم سوء استفاده میکنن. مثلا شما قصد خرید ملک دارید و یه شخصی میخواد که ملکا رو به شما معرفی کنه
مثلا میبرتون یه محله‌ای که یه عالمه میگه این خیلی جای خوبیه، دسترسیش خوبه و مرکز شهر نزدیکه، ولی اینطوری نیست. خیلیا اینجا مثلا رفتن یه جاهایی خونه خریدن با قیمت‌های بالا که اصلا قیمت اون محل اونقدر نبوده، یا اینکه اصلا اون تعریفایی که میکردن اصلا اونطوری نبود. یا اینکه موقعی که شما میخواین شهروندی بگیرید، خب روال خاص خودشو داره. خب مثلا طرف اومده به اندازه پولی که باید برای شهروندی هزینه میکرده هزینه کرده، ولی رفته ملکایی خریده که بعدن که کارشناس اومده چک کرده، کارشناس قبول نکرده اینو به عنوان ملکی که بتونه شهروندی بگیره و اون شخص هم هزینه کرده هم وقت گذاشته، همین که نتونسته شهروندیشو بگیره. یا اینکه زمانی که میخواین ملکی اجاره کنید، موقعی که قرارداد میبندید، چیزایی ممکنه تو قراردادا بنویسن که به شما نگن. مثلا چه میدونم هزینه رنگامیزی خونه باید با شما باشه وقتی که میخواین خونه رو مثلا دیگه تحویل بدید. یا اینکه تاریخ و اشتباه میزنن، درست نمیزنن. یا اینکه اونجوری که نشون میدن که ما خیلی توی ملک فروختن و ملک اجاره دادن خیلی خفنیم و خیلی لاکچریم، اینجوری نیستن. مثلا طرف میره میز اجاره میکنه یا ماشین اجاره میکنه فقط واسه اینکه بتونه از هموطنش، یعنی بتونه از ایرانی پول بگیره که حالا ملکشو یا بفروشه یا اجاره بده. پس متاسفانه توی مقوله ملک کلاهبرداری بین ایرانیا زیاده. کلاهبرداری بعدی که اتفاق میفته که میگم از ناآگاهی مردمه. مثلا فرض کنید شما اینجا میخواین اقامت بگیرید، نیاز دارید یک نفر به شما کمک کنه. خب مثلا قیمت اون کاری که داره برای شما انجام میده فرض کنید مثلا 100 لیره، ولی از شما 1000 لیر میگیره. چون شما نمیدونی قیمت چقدره و میخوای که اون شخص هم اون کار رو انجام بده، چاره ای دیگه نداری، مجبوری بعدن میفهمی که چه کلاهی سرت رفته، این قیمتش انقدر نبوده. یا اینکه الان دانشجوها که میخوان ثبت نام کنن پولای زیادی مثلا $1000 و $2000 پرداخت میکنن که ثبت نامشون کنن توی دانشگاه. یا مثلا فرض کنید شما به یه مدرک احتیاج دارید که یکی میاد میگه که من میتونم این مدرک رو برای شما جور کنم، مثلا $3000 بیا پول بده، و این پولایه که متاسفانه بین ایرانیا رد و بدل میشه و بعدا طرف متوجه میشه که اصلا این پولا رو نباید میداده. یه کلاهبرداری که اینجا خیلی زیاد اتفاق میافتاد زبان ترکی بود. یعنی کسایی می اومدن ادعا میکردن که میتونن زبان ترکی بیان یاد بدن، ولی خب پولو میگرفتن از یه تعداد آدم، یا مثلا یه جلسه دو جلسه می اومدن بعد دیگه پولو میزدن به جیب. بعد پول میگرفتن پولو به دلاری، یا نه که مثلا خیلی هم فکر کنید ارزون تر باشه، اینا فقط به خاطر اینکه اون ایرانی آگاهی نداره که میتونه مثلا رایگان بره توی شهرداری ترکی یاد بگیره، یا اینکه میتونه بره آموزشگاه مثلا ترکی یاد بگیره، یا حالا هزار تا چیز دیگه. کلاهبرداری دیگه که از طرف ایرانی‌ها اتفاق میفته، فرض کنید شما توی ایران یه کسب و کاری دارید، مثلا آرایشگرید. اینجا کسی رو پیدا میکنید یا حالا آشنایی دارید که میخواد مثل کسب و کار شما توی ترکی برای شما راه بندازه. چی کار میکنن؟ میان یه کسی رو پیدا میکنن که آرایشگاه داره و میخواد آرایشگاهشو حالا بفروشه، یعنی هم امتیازشو هم مثلا اون کسب و کارش رو منتقل کنه به اون ایرانی. این وسط که شما مثلا میگید اوکی حالا من چون آرایشگرم تجربه دارم، واسه اینکه کسب درآمد کنم میام توی شغل خودم سرمایه گذاری میکنم. تصمیم میگیرید که بیاین مستقیم هزینه کنید و کار خودتون رو راه بندازید. وقتی که میخوان این انتقال اتفاق بیفته، شما خب بر چه اساس میرید که مثلا اون شغل رو بخرید؟ به خاطر اینکه اونجا حتما مشتری خودشو داره، جاش خوبه، خب مثلا قبلا آرایشگاه بوده، امتیازشو داره، اسمشو داره. بعد طرف به این عنوان، به این فکر و خیال میاد، یک عالم پول میده، چون که شما هم باید هم هزینه اون محلی رو که دارید مثلا میرید توش کار کنید پرداخت کنید، هم امتیاز اون کسب و کار رو پرداخت کنید. بهش هواپاراسی میگن. که یه عالم پول پرداخت میکنه، بعد متوجه میشه که شخصی که ترکی که اومده اینو ازش گرفته، که حالا معرفشون هم 90% مواقع ایرانی این وسط، یعنی ایرانی این دوتا رو به هم وصل میکنه.
طرف رفته مشتریاشو برده، اصلا قیمتی که به عنوان امتیاز کار مثلا باید میگرفته نبوده، خیلی پول زیادی گرفته. بعد طرف اومده پولشو داده، کسب و کارشو نتونسته راه بندازه، سرخورده شده و برگشته. و این بدترین نوع کلاهبرداریه که توی این 1-2 سال اخیر اینجا خیلی زیاد شده بین ایرانیا متاسفانه. کلاهبرداری دیگه که خیلی اتفاق میفته از سمت صرافاه. ما اینجا بخوایم یا نخوایم مجبوریم به یه صراف اعتماد کنیم. قبلش بگم هستن صرافایی که واقعا سالهاست دارن کار میکنن، هیچ مشکلی هم نداره، ولی مثلا صراف بوده اینجا 3 سال داشته کار میکرده، خب تو این 3 سال مراوده مالی باهاش انجام میشده، مثلا هیچ مشکلی نداشته، ولی یهو حالا چه اتفاقی افتاده، یهو مثلا کلی دلار برداشته و رفته و متاسفانه مردم موندن و یه عالم پول از دست رفته که از طرف اینکه اعتماد کردن به اون صرافی بلاها سرشون اومده. کلاهبرداری دیگه قضیه رنت کاره که مثلا شما میری یه ماشین رو رنت میکنی از ایرانیا، یه ماشین دیگه میاره، بعد مثلا بیمه نداره و خدایی نکرده اگه یه اتفاقی بیفته کلی هزینه میمونه رو دستتون. و متاسفانه از این کارا خیلی زیاد اینجا میکنن. فکر میکنم دلیل این که میگن که تا ایرانی رو دیدی باید فرار کنی، حواست باشه کلا سرت نره، این قضیه است. به خاطر اینکه خیلی کاراشون رو قانون انجام نمیشه، واسه اینکه فکر میکنن که مثلا ماشین رو نباید بیمه کنن که پول بیشتری سیو کنن، در صورتی که همه اینا واسه شمایی که میری از یه ایرانی ماشین رو رنت میکنی کلی مشکل ساز میشه اگه خدایی نکرده یه اتفاقی بیفته براتون. یکی دیگه از کلاهبرداری‌ها نمیشه بگی کلاهبرداری، ولی که وجود داره اینه که مثلا اینجا یه آدمایی هستن، یه شخصایی هستن که یه سری کار خدماتی انجام میدن. مثلا طرف مینویسه من میتونم کار تعمیرات کنم، نه ماهواره نصب کنم، یا چه میدونم سرم بزنم، اینجور کارا که شما اعتماد میکنی میری به ایرانی برات انجام بده، ولی یه پول هنگفتی ازتون میگیره، یعنی میاد اون کار رو انجام میده، چاره‌ای هم نداری، آخرم باید پولو بدی. پس بچه‌ها من فکر میکنم کلاهبرداری همه جا هست، چه ایران، چه ترکیه، چه آمریکا یا هر جای دیگه، چون اون کلاهبردار فرق نمیکنه کجا باشه. فقط من فکر میکنم توی ترکیه کلاهبرداری بولتر، بیشتر به چشم میان، که فکر میکنم 2 دلیل داره. اول اینکه کلاهبرداری یعنی پرونده های کلاهبرداری توی ترکیه پیگیری نمیشه، خب یعنی راهی نداره که این قضیه یه جایی بسته بشه یا تموم بشه. دوم این که فکر میکنم چون ما ایرانیا بیشتر توی ترکیه رفت و آمد میکنیم، بیشتر اطلاع داریم، بیشتر به گوشمون میخوره، واسه همینی که کلاهبرداری تو ترکیه خیلی به چشم میاد. حالا من از شما میخوام اگه کشور دیگه زندگی میکنید و تجربه کلاهبرداری چه از ایرانی چه از غیر ایرانی دارید، حتما توی کامنت ها بنویس و با ما به اشتراک بذار، چون این باعث میشه که همه ماها از تجربه های شما استفاده کنیم و یاد بگیریم. حالا من میخوام براتون چند تا از کامنت هایی که شما نوشتید و تجربتون رو از کلاهبرداری گفتید بخونم. اول بگم که برای من خیلی جالب بود زمانی که من این ویدیو رو ساختم، اصلا هدفم این نبود که بگم ترکا کلاهبردارن یا ایرانیا کلاهبردارن، یعنی صرفا برای اینکه اطلاع رسانی کرده باشم طبق تجربه‌ای که حالا شنیده بودم یا خودم داشتم. ولی من به محضی که این ویدیو رو گذاشتم، چیزی که برای من جالب بود این بود که از کل کشورهای دیگه مثل انگلیس، آلمان، هلند، ایتالیا، آمریکا، کانادا، همه اومدن نوشتن که خیلی تجربه های بدی از ترکا دارن. مثلا خیلی از آلمانیا نوشته بودن که اصلا ترکا توی آلمان به اینکه خیلی کلاهبرداری میکنن معروفن، و من اصلا همچین تصوری نداشتم، مثلا فکر نمیکردم اینجوری باشه. شنیده بودم کلاهبرداری، حتی فکر میکردم که ما ایرانیا بیشتر از سمت هموطنه که آسیب میبینیم نه ترکا، ولی ظاهرا چیزی که نشون میداد تجربه های شما اینطوری نبود و خیلی دلتون پر بود از این قضیه. حالا چند تاش که خیلی مثلا ناراحت کننده بود که اصلا باورم نمیشد،
حالا میخوام برای شما بخونم. یکیش که خیلی جالب بود میگفتش که با همسرم رفتیم توی طلا فروشی که حالا طلاها رو ببینیم و اگه مثلا حالا خوب بود بخریم، که به محضی که انگشتر الماس خانومم رو دید گفتش که بده تا من برات الماس رو تمیز کنم. بعد انگشتر رو داره تمیز کرده، مثلا خیلی تایم کوتاهی شده که انگشتر رو گرفته و حالا دیگه از اون مغازه در اومدن، خریدی چیزی هم نکردن. بعد از چند وقت متوجه میشه که این نگین یکم داره شل میشه، چند وقت مثلا این مدت طولانی، یا مثلا نه یه ماه 2 ماه. بعد که برده طلا فروشی نشون داده که این نگینش داره مثلا شل میشه، احساس کرده که حالا ممکنه بیفته، رفته گفته که این نگین عوض شده و این نگین اصل نیست. اون موقع طرف دوزاریش افتاده که اون که انگشتر رو که داده که به اصطلاح اون آدم تمیز کنه، همون موقع به سرعت نگین رو عوض کرده و چقدر ناراحت کننده که شما بدی مثلا یه همچین اتفاقی برات بیفته. اصلا وقتی گفت واقعا ناراحت شدم. حالا شاید شما نرفتید همه کامنت ها رو بخونید، ولی اصلا حجم این حجم از اتفاق که واسه مردم افتاده از طرف اینکه حالا اومدن ترکیه سفر کردن اصلا باور نکردنیه. چند تا نوشته بودید که رفتید خرید کردید چه کلاهی سرتون گذاشتن. یکیش این بود که میگفت رفتم یه ظرف، اتفاقا خانومه از انگلیس هم بود، میگفت یه ظرف خیلی گرون قیمت خریدم که طرف حالا اون ظرف رو خواسته که برا من بسته بندی کنه، یعنی گذاشته پشت میزش که بسته بندی کنه. بعد این بنده خودم دیگه اونجا باز نکرده بسته بندی، همینجوری گذاشته تو چمدون و رفته انگلیس دیگه. بعد انگلیس که باز کرده بسته بندی و نگو که اصلا یه ظرف دیگه برای این بسته بندی کرده، یعنی هم کلی از پولش رفته، همین که اون ظرفی که خریده بوده نبوده، یا اینکه چند نفر کلاهبرداری شده بود از طرف که خوراکی خریده بودن، مثلا باقلوا خریدن، لکون خریدن، مثلا یه بسته لکوم رو انتخاب کردن مثلا 500 گرمی، بعد جعبه رو اومدن باز کردن دیدن 100 گرم هم توش نیست، جعبه از این ور اون ور خالی بوده، یا باقلوا خریده بودن. یا خیلی خیلی زیاد کلاهبرداریایی که از سمت تاکسیا بود. من شخصا فکر نمی کردم انقدر شدید باشه، میدونستم انقدر زیاده، ولی خب ناگفته نماند. بازم میگم ما چون تو ازمیر زندگی میکنیم، استانبول رفتم میدونم چطوریه، ولی انقدر زیاد فکر نمیکردم باشه. ما چون تو ازمیر زندگی میکنیم واقعا اینطوری نیست، یعنی تاکسیاشون هم واقعا اینطوری نیستن، حالا چون توریستی نیست. مثلا طرف نوشته بود که من مثلا $100 دادم، طرف دبه کرده که تو نه $1 دادی، یا اینکه برده اصلا یه جا دیگه پیاده کرده، یا اول مثلا 5 یورو با هم صحبت کردن، بعد طرف گفته 10 یورو میخوام. یا اینکه آها یه دونه که خیلی جالب بود که حتما تاکید کرد که بگم به شماها، حتما حواستون باشه زمانی که سوار تاکسی میشید، تاکسی شما حتما روی صفر باشه و از روی نفر قبلی نباشه که هی برای شما پول اضافه بندازه. حواستون به این نکته باشه. یه عالمه از این تاکسی‌ها گفته بودید، البته بعضیام قصر در رفته بودن، بعضیام بنده خداها مجبوری پولو داده بودن چون چاره‌ای نداشتن. از کلاهبرداری کلاب‌ها خیلی گفته بودید. یه مدل کلاهبرداری که اونم از تجربه شما بود که حتما میخواستم بگم، رستوران‌های مثلا طرف رفته رستوران غذا خورده، یه غذا اوردر داده، بعد مثلا طرف سالاد هم آورده، سیب زمینی هم آورده، بعد مثلا که خورده و اینا، بعد یهو رفته دیده که مثلا 1000 لیر شده، بعد گفته بابا این غذایی که من سفارش دادم که مثلا 350 لیر بوده، چطور 1000 لیر شده؟ بعد گفته انقدر سالاد خوردی، انقدر سیب زمینی خوردی. گفته آقا من که اینا رو اوردر نداده بودم. بعد دیگه اونا آوردن و اون بنده خدا مجبور شده پولو بده. یا اینکه رفته بوده رستوران اصلا منو قیمت نداشته. حواستون باشه هر جا میرید یا قیمت بپرسید، اصلا منو رو حتما چک کنید، اگه نداشت حتما قیمت بپرسید که کلا سرتون نره. دوباره از تجربه های شما که گفته بودید و از من خواسته بودید که حتما بیام با شما اشتراک بذارم، لینک هایی بود که جدیدن SMS میشه و این لینک ها اکثرا کلاهبرداریه. مثلا همین چند روز پیش من میخواستم یه بسته رو پس بدم، کارگو قرار بود بیاد در خونه این بسته رو از من تحویل بگیره.
بعد یه اسمس برای من اومد از فلان کارگو که ما میخوایم بیایم بسته رو بگیریم، آدرس رو تایید کنید. بعد به محضی که میزدی آدرس رو تایید کنید، بعد میگفتش که واسه اینکه بیایم بسته رو بگیریم شما با 8 لیر پرداخت کنی، که همونجا که من فهمیدم این کلاهبرداری، چون اصلا پولی نیست، اصلا اینطوری نیست. بعد ولی کسی که ندونه میگه 8 لیر که چیزی نیست، میای پرداخت میکنی، هم پولت رفته هم اطلاعات کارتتو گذاشتی و در آنی کارتتو خالی میکنن. این هم جزو کلاهبرداریایی بود که گریبانگیر بعضیا شده بود. یه کلاهبرداری دیگه که خیلی گفته بودید، زمانی که میرید خرید میکنید، مثلا یه جعبه دستمال کاغذی زده 15 لیر، بعد میای که حساب میکنی فیشو که میبینی دیدی 30 لیر حساب شده. بعد که میری اعتراض میکنی میگی که این 15 لیره، چرا 30 لیر شما مثلا از من گرفتی؟ میگه که این قیمت تخفیفی قبلا بوده، ما یادمون رفته برداریم. این اتفاق واسه خود منم چند بار افتاده. البته تو فروشگاه کوچیک، تو فروشگاه بزرگ این اتفاقا نمیافته. پس حتما اگه تو ترکیه خرید میکنید فیشتون رو چک کنید که درست باهاتون حساب کرده باشن، که بدونید چقدر دارید پول میدید. یه بنده خدای دوست افغانمونم که دقیقا کلاهبرداری از سمت رنتکار شده بود، که از یک سایتی رفته بود ماشین رنت کنه، که پول که پرداخت کرده بود و اینا، بعد از چند روز درگیری نه ماشینی در کار بود که اون سایت اصلا الکی بوده، نه ماشینی، پولش هم رفته بوده و بنده خدا اونم دچار مشکل شده بود. یه اتفاق دیگه ای هم که توی کلاهبرداری‌ها میفته که من میخواستم حتما بهتون بگم. شما مثلا فرض کن میخوای یه کفش آدیداس ببینی، خب توی ایران داری این سایت رو چک میکنی یا هر جای دیگه، این اتفاق خیلی افتاده. مثلا فرض کن لینک رو برا من میفرستی که من برم بخرم، میرم من میخرم، هیچ مشکلی نداره، ولی اون سایت ممکنه سایت فیک باشه، همه چیز هم شکل آدیداسه، مثلا هیچ مشکلی هم نداره ولی سایت فیک بوده، یعنی هم پولتون رو گرفتن هم کفش رو نمیفرستن. پس حواستون باشه از سایتی که میخواین خرید کنید یا بفرستید به این آنلاین شاپ ها که براتون خرید کنن، چون این اتفاق بر خود من افتاد. یک نفر برای من یه لینکی فرستاد که براش یه خریدی انجام بدم و من متوجه شدم که اون لینک فیکه، سری پولتون رو میگیرن و این مشکل میخوره. دقیقا یه اتفاق برای یکی از همکارای من افتاد، اونم آنلاین شاپ داشت. یکی از ایران براش لینک فرستاده بود که اگه اشتباه هم نکنم برند پوما بود، اصلا خودش لینک فرستاده بود، اینجوری نبود که این بره پیدا کنه. خرید کرده بود و هم کفش رفته بود هم پول رفته بود، سایت عذاب، کلاهبرداری عذاب در اومده بود. یکی از شما نوشته بود که رفته طلا بخره، یعنی طلا خریده توی ترکیه، زنجیر طلا، بعد متوجه شده که اون اصلا چیزی که تو جعبه گذاشته بوده اون چیزی نبوده که اون میخواسته، حال طلا نبوده. میخواستم یه نکته‌ای بهتون بگم، توی ترکیه طلا نخرید اصلا، چون طلاهاشون 12 عیار و 8 عیار در واقع اصلا طلایی نداره، یعنی اون طلا تو کشور خودشون شاید اعتبار داشته باشه، اما مثلا این طلا رو ببرید ایران هیچ اعتباری نداره. بعد ما هم که نمیتونیم طلای 18 عیار رو تشخیص بدیم، پس چه بهتره که اصلا توی ترکیه نرید سمت طلا، چون اصلا طلاشون با ما فرق داره، اصلا ما نه میفهمیم نه میتونیم تشخیص بدیم. طلا رو هم از ایران بگیرید خیلی منطقی تره، که چند نفرم اینجوری سر طلا خریدن کلا سرشون رفته بود. بیشترین چیزی که گفته بودید در مورد کلاهبرداری تاکسیا بود، خریدایی که کرده بودید از دست نها، قیمت‌های فرودگاه رو خیلی گفته بودید که خوراکی اونجا خیلی گرونه و واقعا هم گرونه، توی فرودگاه خیلی گرونه. من حالا فرودگاه بقیه کشورها رو واقعا نمیدونم چطوریه، اما استانبول یا حالا همین مثلا ازمیر جزو جاییه که واقعا فرودگاهاش، خوردنیاش، خوراکیاش خیلی گرون حساب میکنن، پس چه بهتر که از اونها نخرید، ولی خب بالاخره بعض وقتا آدم چاره‌ای نداره مجبوره که بخره. خلاصه این کلاهبرداریایی بود که اتفاق افتاده بود. میدونم این موضوع تمومی نداره، اما تنها کاری که من و امثال من میتونیم توی این فضای یوتیوب انجام بدیم اطلاع رسانیه. شما هم ازتون خواهش میکنم بیاین از تجربهتون بگید. تجربه شما هر چند کوچیک خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. مثلا الان این چند موردی که خودم گفتم همش از کامنت های شما بود، اصلا به ذهن خودم نرسیده بود، با اینکه من توی اون ویدیو فکر کنم حدوداً
12-13 مورد کلاهبرداری رو مطرح کردم، ولی میخواستم حتما توی این ویدیو بیام اینا رو هم اطلاع رسانی کنم. بازم از تجربتون بگید، حتما نه تنها برای من، برای بقیه هم مفیده. اگه چیز خاصی باشه من حتما دوباره میام ویدیوشو میگیرم و آپدیت میکنم این قضیه رو. مرسی که تا اینجا اومدید. اگه تا اینجا اومدید لطفا سابسکرایب کنید، لایک کنید، این باعث میشه به من انرژی بده. سابسکرایب کردن شما خیلی تاثیر داره رو کانال من. زنگوله رو روشن کنید که اگه ویدیوهای من براتون جذابه اولین نفری باشید که ویدیو رو میبینید. بازم مرسی که تا اینجا اومدید، به حرفای من گوش دادید. امیدوارم براتون مفید باشه. تا ویدیوی بعد شاد باشید و خدا نگهدار.